دوستان خیلی خوش اومدیم با یه ولاگ دیگه از من. اینجا تو راه شمال هستیم با دختر خالم و خالم اینا راه افتادیم داریم میریم وسط راه اینجا وایسادیم، شام خوردیم، ولی خب جاده نسبتا خوب بود. اینجا سیمبا رو داریم، خوابیده بود، رسیده بودیم، خسته شده بود، تو راه با ما بود. بعد اومدیم دریا آبمازی کردیم، جاتون خالی، خیلی خوش گذشت. بعد اومدیم نمک آبرود، خیلی برنامه‌مون پشت هم بود. بعد اینجا من یه ساز یاد گرفته بودم، داشتم امتحانش میکردم، ولی خب خیلی موفق نبودم توش، ولی تلاشمو کردم که صداشو بتونم در بیارم. بعد دیگه اینجا هوما رو داشتیم، بعد رفتیم لیلی بستنی و منو تا خوردیم. آخر جاده اینجا هم دیگه آهنگ خوندیم با میکشونی دختر خالم. سوار یه همین جاده دیگه لطفا سابسکرایب یادتون نره.